سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد 5 عنصر مواد غذایی و ترکیبات اون که افراد بالای 50 سال نباید مصرف کنند مطالب مهمی رو براتون شرح خواهیم داد. هنگام استفاده از مواد غذایی مطالعه برچسب‌های غذایی اطلاعات مهمی رو ارائه میدن، اما وقتی پای کیفیت غذا به میان میاد میخواهیم بر روی آن بیشتر تمرکز کنیم و فراموش نکنیم که کیفیت غذا و آنچه که در غذای ما وجود داره در واقع بدن رو تحت تاثیر قرار میده، چون با افزایش سن مقابله با مواد افزودنی در غذاها برای بدن دشوارتر میشه و تغییرات متفاوتی در ژن بدن به وجود میاره. ولی با جایگزین کردن مواد غذایی مناسب در متابولیسم بدن تغییراتی رخ میده و بدن قادر خواهد بود مقابله با این ترکیبات غذایی مضر بپردازه. اولین مورد غذاهای MSG هستند. MSG و یا مونوسودیوم گلوتامات پودر سفید بیبو و کریستالی شکلی هستش که یک افزودنی رایج غذایی می باشه که به عنوان چاشنی و یا تقویت کننده طعم در غذا استفاده میشه. در واقع مونوسودیوم گلوتامات یک عنصر بحث برانگیز شده، زیرا محققان به این حقیقت دست یافتن که استفاده این مواد باعث آسیب به بدن میشه. هرچند این عنصر مواد رو بیش از حد خوش‌طعم میکنه و عنصری است که مغز رو تحریک کرده و به خوردن بیشتر تشویق میکنه که به نظر محققان این ایده خوبی نیست، زیرا کاملا عملی غیر طبیعی و اشتباه به نظر میرسه. MSG درست همونطور که گفته شد طعم غذاها رو بهتر میکنه یا حداقل باعث میشه مغز به نوعی فکر کنه که طعم اونها بهتر شده و فرایند مضری رو در بدن به وجود میاره، چون میتونه سیگنال لپتون رو مختل کنه. لپتون در واقع برای تنظیم متابولیسم به مغز ارسال میکنه. به عنوان مثال اگه چربی کافی مصرف کرده اید، لپتون سیگنالی رو به مغز میفرسته که متابولیسم رو افزایش بده، چون انرژی زیادی برای سوزاندن در بدن وجود داره. اما اگه سیگنال دهی لپتون مختل بشه همه چیز در بدن ناهماهنگ عمل میکنه. اما بخش نگران کننده اینه که اینترلوکتین و سیتوکین التهاب و همچنین تومور آلفا رو افزایش میده که مشکل ساز میشه و باعث افزایش التهاب در بدن میشون. با رشد سن اثرات التهابی میتونه به طور غیر مستقیم روی توانایی‌های ما در پردازش کربوهیدرات‌ها، توانایی ما برای حساس بودن به انسولین تأثیر بذاره. بنابراین میتونه تأثیر منفی متابولیکی هم داشته باشه که ممکنه برای افراد بالای 50 سال نگران کننده باشه، چون مواد MSG باعث افزایش تریگلیسیرید، افزایش انسولین و گلوکوز ناشتا میشه. MSG یا مونوسودیوم گلوتامات شخص رو وادار به پرخوری میکنه و تأثیر مستقیم بر بدن میذاره. بنابراین با تکرار عادت متوجه میشید بیشتر غذا میخورید. در مجله فودشم تاکسیولوژی مقاله علمی منتشر شده و نشان داده که MSG میتونه باعث آسیب DNA در لنفوسیت‌های انسان بشه. یافته‌هایی که در سال 2011 توسط مرکز کنترل و پیشگیری از بیماری‌های استان چیانگچو گزارش شده نشان داده که مصرف MSG با افزایش قابل توجه فشار خون سیستولیک و فشار خون دیاستولیک به ویژه در میان زنان مرتبطه. همینطور ژورنال تحقیقات دیابت مقاله‌ای را منتشر کرد که نشان میده مصرف این عنصر باعث افزایش چربی خون، گلوکوز ناشتا و انسولین میشه و پاسخ هاب رو ایجاد میکنه. ممکنه وقتی جوانتر هستید بتوانید با این مشکلات کنار بیایید، اما با افزایش سن واکنش التهابی بیشتری در بدن به وجود میاد و این مسئله است که باید مراقب آن باشید. همچنین مطالعه دیگری که در سال 2015 توسط دانشگاه بریتیش کلمبیا منتشر شد نشان داد که مصرف مکرر ترکیب عنصری مونوسودیوم گلوتامات باعث افزایش فشار خون و همچنین حالت تهوع و سردرد می شود. دومین عنصر کاراگینان می باشه که یک افزودنی رایج غذایی و عوارض جانبی گوارشی بسیاری را ایجاد میکنه. همینطور ارتباط بالقوه‌ای با سرطان روده بزرگ داره. کاراگینان از قسمت‌هایی از جلبک‌های دریایی تهیه میشه و معمولاً برای غلیظ کردن غذاها مصرف میشود، اما در مجموع ارزش غذایی نداره.
از کاراگینان به دست آمده از جلبک دریایی برای ترکیبات بستنی استفاده میشه. این عنصر میتونه بر سیستم گوارش انسان تأثیر بذاره و منجر به استفاده محدود از آن در اتحادیه اروپا شده. در واقع داروهای انعقاد خون با کاراگینان تداخل داره. کاراگینان ممکنه لخته شدن خون رو کند بکنه، همینطور خطر کبودی و خونریزی رو افزایش بده. کاراگینان یک عنصری است که در بسیاری از غذاها و نوشیدنی‌ها هر روزه مصرف میشه، از جمله شیرهای آجیلی، سویا، گوشت‌های اغذیه فروشی، پودرهای پروتئینی، بستنی و غذاهای مانند پیتزای منجمد. سازمان غذا و دارو FDA کاراگینان رو یک افزودنی غذایی به طور کل ایمن تعیین کرده. اما با این حال FDA در سال 1961 کاراگینان رو برای استفاده در غذاها تایید کرد. در واقع FDA قبل از انتشار مجموعه وسیعی از تحقیقات که اثر نامطلوب بودن این مواد بر انسان ثابت شده، این مواد یعنی عنصر کاراگینان رو تایید کرده بود. اگر شیر بادام مصرف میکنید حتما برچسب آن رو بخوانید و از مارک‌های حاوی کاراگینان اجتناب کنید. این ماده رایج که از جلبک دریایی به دست میاد اغلب در شیر بادام و سایر محصولات لبنی استفاده میشه و به عنوان یک تثبیت کننده و غلیظ کننده مورد استفاده بسیار داره. اما چگونه میتوان از کاراگینان اجتناب کرد؟ به طور کلی بهترین راه برای به حداقل رساندن مصرف این عنصر راههای زیر میباشه. 1. غذاهای بسته‌بندی شده و فرآوری شده رو محدود کنید و یا بهتر مصرف نکنید. و 2. لیست مواد تشکیل دهنده رو بخونید و محصولاتی رو انتخاب کنید که از کاراگینان استفاده نمی کنند. دوستان اگه تا اینجای ویدیو رو پسند کردید لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا کنند. همینطور عضو کانال ما بشید. سومین عنصر دیوکسید تیتانیومه که به تیتانیان هم نامیده میشه که یک ماده معدنی سفید مات و طبیعی و به طور اشکال کریستالی وجود داره و مهمترین اونها به نام روتولوآناتاز میباشه. غذاهای دارای دیوکسید تیتانیوم معمولاً آبنبات، شیرینی آدامس، خامه قهوه، شکلات و تزیینات کیک هستند. اما چرا دیوکسید تیتانیوم ممنوع می باشه؟ ممنوعیت غذایی دیوکسید تیتانیوم در اروپا توسط کارشناسان اتحادیه اروپا به این دلیل بود که ذرات دیوکسید تیتانیوم ممکنه اثرات ژنوتوکسیک داشته باشه که یک سمیت ژنی است و دارای توانایی یک ماده شیمیاییه که میتونه آسیب مستقیم به مواد ژنتیکی درون یک سلول دی ان ای ایجاد کنه و در شرایط عام بشه. آژانس بین‌المللی تحقیقات سرطان دیوکسید تیتانیوم رو به عنوان یک ماده سرطانزا معرفی کرد که عمدتاً به دلیل مطالعاتی که افزایش سرطان ریه رو به دلیل قرار گرفتن در معرض استنشاق در حیوانات نشان داد مورد تایید قرار دادند. اما چه غذاهای محبوبی حاوی دیوکسید تیتانیوم هستند؟ به طور کلی غذاهایی که معمولاً حاوی دیوکسید تیتانیوم هستند شامل مواردی هستند که به شدت فرآوری شدند، مانند انواع شیرینی ها، تزیینات کیک، محصولات شیری، محصولات لبنی و سس سالاد می باشه. چهارمین عنصر بنزوات سدیومه. بنزوات سدیم به عنوان یک مواد نگهدارنده استفاده میشه و در غذاهای فرآوری شده و نوشیدنی ها شناخته شده است. اگرچه کاربردهای دیگری هم دارد، اما این عنصر به عنوان یک پودر کریستالی و بیبو شناخته شده که از ترکیب اسید بنزوئیک و هیدروکسید سدیم ساخته میشه. حد مجاز مصرف اون 5 میلی گرم بر کیلوگرم وزن انسانه. همچنین طبق FDA به طور کلی این مواد رو ایمن در نظر گرفته، ولی بنزوات سدیم در مقادیر بیشتر از 5 میلی گرم مصرف بشه برای سلامت انسان خطرناک تلقی شده، در حالی که بنزوات سدیم بی خطره. ولی اخیراً دانشمندان نشان دادن که عوارض جانبی منفی زمانی رخ میده که با اسید اسکوربیت یعنی ویتامین C مخلوط بشه، چون مطالعات نشان میده ترکیب این دو عنصر به بنزن تبدیل می شود که یک ماده سرطانزای شناخته شده است.
از عوارض جانبی مصرف سربات پتاسیم میتوان به موارد زیر اشاره کرد: علائم آلرژی، سمیت ژنتیکی، مبتلا به سرطان، آسیب DNA و میگرن میباشد. علائم آلرژی مانند سوزش پوست و چشم در برخی از افرادی که به سربات پتاسیم به ویژه از لوازم آرایشی و محصولات آن مصرف میکنند گزارش شده. مطالعه‌ای در سال 2012 نشان داد که سربات سدیم ممکنه در شرایط آزمایشگاهی در بالاترین غلظت برای لنفوسیت‌های خون محیطی انسان باعث ژنوتوکسید بشه. و پنجمین عنصر برومات سدیم می باشه که در بسیاری از کشورها جمله اتحادیه اروپا و کانادا ممنوع است. در حالی که FDA استفاده از اون رو در ایالات متحده مجاز میدونه، اما برخی از کارشناسان بهداشتی توصیه میکنن به دلیل خطرات بالقوه برای سلامتی از غذاهای حاوی برومات پتاسیم باید اجتناب کرد. برومات پتاسیم در برخی از محصولات پخته شده مانند نان و تورتیا و حتی آرد اون یافت میشه. سعی کنید حتما برچسب‌های نان، خمیر پیتزا و یا هر محصول تجاری که در آرد استفاده شده رو بخوانید. از مصرف هر کالایی که دارای برومات پتاسیم یا آرد برومات می باشه خودداری کنید. در صورت امکان محصولات ارگانیک بخرید، زیرا برومات پتاسیم در محصولات ارگانیک مجاز نمی باشد. برومات پتاسیم میتونه ریه ها رو تحریک بکنه و باعث ایجاد برونشیت همراه با سرفه، خلط و یا تنگی نفس بشه. همینطور قرار گرفتن مکرر در معرض استفاده از برومات پتاسیم ممکنه بر سیستم عصبی تأثیر گذاشته و باعث سردرد، تحریک پذیری، اختلال در فکر کردن یا تفکر و تغییرات شخصیتی بشه. در واقع مشکل برومات پتاسیم در محصولات نانه و اگه مصرف کننده منظم نان هستید باید مراقب باشید. مطالعه‌ای در مجله چشم‌اندازهای سلامت طبیعی منتشر شد و این مطالعه بسیار واضح‌تر این مسئله رو توضیح داد که مصرف برومات پتاسیم یک عامل اکسید کننده است، بدان معنی که میتونه اکسیداسیون بیشتری رو تحریک بکنه و 2 برابر بیشتر بر روی DNA و جهش ژنی ما تأثیر منفی بذاره. در برخی از مطالعات حیوانی نشان داده شد که برومات پتاسیم میتونه بر سلولهای کلیوی تأثیر گذاشته و در واقع تومورهای سلولی کلیوی رو تحریک بکنه. در حال حاضر در اتحادیه اروپا و کانادا مصرف این 5 عناصر در ترکیبات غذایی ممنوع می باشد. در پایان اینکه شما می توانید با تغییرات جزئی در زندگی خودتون باعث افزایش عمر و ارتقای سلامتی خود باشید. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا کنن. همینطور عضو کانال ما بشید و فراموش نکنید زنگوله رو فعال کنید تا جدیدترین ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا بکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.